انکشاف زنجیره ارزشی مرغداری در افغانستان. زنجیره ارزشی مرغداری در برگیرنده چندین بخش از قبیل فابریکه تولید خوراکه مرغ، فرم مرغ‌های نسلی، فرم چوچکشی، فرم مرغ‌های گوشتی، فرم مرغ‌های تخمی و بازار فروش محصولات مرغداری می باشد. همچنان کلینیک تشخیصی امراض مرغی، خدمات ترانسپورتی، کشتارگاه مرغ‌ها و برنامه‌های آموزشی نیز به عنوان بخش‌های مورد نیاز شامل این زنجیره ارزشی می‌گردد. برنامه رشد زراعت و انکشاف دهات فابریکه تولید خوراکه مرغ را در ولایت ننگرهار احداث نموده است. فابریکه مذکور ظرفیت تولید 31,000 متریک تن خوراکه مرغ را در یک سال دارا می باشد. برنامه رشد زراعت و انکشاف دهات در حال حاضر 7 باب فرم مرغ‌های نسلی را در ولایت ننگرهار ایجاد نموده است. فرم‌های متذکره ظرفیت نگهداری و پرورش 35,000 قطعه مرغ نسلی را دارا بوده و سالانه حدود 3.3 میلیون تخم قابل القا را به بازار عرضه می نماید. برنامه مذکور 5 باب فرم چوچکشی را در ولایت ننگرهار احداث نموده است. فرم‌های متذکره ظرفیت مجموعی تولید 5.1 میلیون چوچه مرغ را در یک سال دارا می باشد. برنامه کارت اف جهت تولید گوشت مرغ 119 باب فرم مرغ گوشتی را ایجاد نموده است. فرم‌های متذکره ظرفیت تولید سالانه 2.9 میلیون مرغ گوشتی را دارا می باشند. برنامه رشد زراعت و انکشاف دهات 1813 باب فرم کوچک مرغداری خانگی را برای خانواده‌های روستایی ایجاد نموده است. فرم‌های متذکره ظرفیت نگهداری و پرورش بیش از 100,000 مرغ تخمی را دارا بوده و سالانه بیش از 10 میلیون تخم مرغ را تولید می نمایند. فرم‌های کوچک مرغداری خانگی از جمله منابع مهم معیشتی و عایداتی برای زنان روستایی می باشند. برنامه کاردف خدمات صحی را نیز تسهیل می نماید تا از تولید با کیفیت در بازار اطمینان حاصل نماید. بدین منظور برنامه کارت اف در بخش تجهیز یک باب کلینیک تشخیصی امراض مرغی در ولایت ننگرهار کمک مالی و تکنیکی فراهم نموده است. بازار فروش محصولات و فرآورده‌های مرغداری یکی از اجزای ضروری زنجیره ارزشی مرغداری می باشد. برنامه کاردف یک باب بازار فروش محصولات و فرآورده‌های مرغداری را در ولایت کابل احداث نموده که دارای 20 باب دکان می باشد. بازار مذکور محل مناسب غرض عرضه محصولات مرغداری می باشد. برنامه رشد زراعت و انکشاف دهات با تطبیق برنامه‌های مذکور و تقویت زنجیره ارزشی مرغداری برای 2612 تن از باشندگان روستاها زمینه کار را فراهم نموده و به ارزش بیش از 189 میلیون افغانی درآمد خالص روستایی را افزایش داده است. مرغداری یکی از سکتورهای مهم در افغانستان بوده که دارای فواید و مزیت‌های اقتصادی ذیل می باشد.